ولی این هونه مالی منه مال بای منه دست حقش هونه صاحب سیه ببرسن چه هونه منی گو همه تو قول ما ولد بگو نونه منه همه تو قول ما ولد هونه منه آقای مرتضی گوش بده همه تو قول ما وردی باش اسم هر ما وردی کنو خب باش برو یه دوبلنس همون نمیارشون نموسه این آره من نمیارشون خب اندازه همون رو برداره بشین رو بشین با محمد رو این تأثیر گذاره کرد چه داره
Un grand sac. Ele não foi? من الصفر تمشي بالمدى.
هيدا الوصف نوم نفسك أرقام وده جمعة الزيتية
سلام. سلام بفرمایید. حالتون خوبه؟ خوبی بفرمایید. سلامتی؟ شما؟ مسافرم پشان چی میگم؟ سافتوره مسافرم میتونه خریداری ما کردم. خود سافتوریم. خب میگی تو ده خریداری کردم. ایشان چه چی خریداری شو کرد؟ ما فراست خریدم شو. یه چند رو پیش ایتوله فراست خریدم. با وسیگر کلا با این امکانات چیر نایره فراست خریدم شو. فراسته به چه اجازه تو داد؟ نه ما امید ساختمون بیخوام بفروشم من داخل بنگام یه ساختمون سیو. یه لحظه صبر کنید تا با میرم تماس بگیرم. یه الان امام عروس شد میگه همونه که بشه. یه زندگی نیم شدی چیم چطور رفتش؟ مدنون در حال حاضر مصاب ایتورم ایشان هم باید برای نصر اصلا میخوام یه سری کنم داخل ساختمونم ایشان بدون اجازه این باید این ساختمون کلا برای نصر. یه لحظه اجازه بده تا من زنگ رو میرم. نه. تو فراسته فرستی توی فروشی وقتی ما شدی چیم چطور فرستی توی فروشی؟ نه ما خریدارم همه ساختمون خریم با امکانات کل وسیله رو میره خریم بعد چند فراست هم میگه هیچ که ایره زندگی کنه حالا تا ما هم یه زنگش بزنم یعنی فراست هم چی کاری بی فراست چی؟ نه ایشان الان با کدام برن سر میخوام الان سر ساختمون رو کنم سر امکانات رو که خانم سیتی برای مثلا فراست وقتی که قش ایده سهمی داره سیتی برای مثلا خانم دو مو ربطی ناره این ساختمون رو بخریم تو با هر کی مشکل داری برام ما پیل دام ساختمون رو خریم الان زنگ زدم به فراست میگم آقا تو خوب گوی مو هیچ داخل این ساختمون نیست سیتی علی چی گویی یه لحظه باش تماس بگیر الان تماسش گیرم بی زحمتی وسیله زنگ رو الو سلام خانم سرکو خوبی؟ سلامتی؟ پاتر اینی چیه که داخل این ساختمون دارن زندگی کنه؟ تو گویی هیچ که داخل این ساختمون نیست الان اینی چیه که زندگی کنه داخل این ساختمون؟ باشه یه لحظه گوشی یه لحظه گوشی یه لحظه گوشی ادا فراست خود خجالت میچشی؟ سیتی کار کردی؟ فراست اصلا تو سیتی کار کردی سیتی ایمان هم سهمی داخلی خونه داریم بدون اجازه وقتی خونه رو فروتی سیتی فراست صبح منتظر به چی کوچی آدم درت خجالت میشش من الان با اینو خونس بجبم الو خب اینی چه نستر؟ امروز رو نستر؟ نه ما میتونیم بریم مثلا با تشکیل ترکیب منه روشن کو خانم سرکو ترکیب منه روشن کو می ساختمون پیل داخلینش ترکیب منه همین امروز روشن کو این حضرات کلینه با بر نصر خداحافظ بخشیم به نام گوشیش ادامه میره الان هم ایشان تو باز بده تا به نام بیایه میخوام ساختمون مستر کنم میتونم برم ساختمون الان فعلا ساختمون نیست ما داخلش قرار داریم ایما هم داریم چه فراسته من مدرک دارم میدونم ساختمون نیست سرویس زن میرم رسالم همین الان زن میرم رسالم آقا تو بقصد کن من جایی ندارم ساختمون میخوام سر ساختمون تو نفروشه الان هم تو برو و سرا تا میرم بیایه خانم من مدرکی ساختمون دارم تو باید برای سرا نمو من مدرک میدستم تو باید برای سرا نمو ای دارم سر ساختمون میتونم ازم یعنی فرانسه چیلی در تحویل داد؟ بله همه چیز تحویل میده آقا حالا سب کنیم که بیابونم اونو تو تا به
نام بیاره خودش بعد 2-3 ساختمون کن. خانم بده الان مسئله باید ساختمون به نام تشریف روشن کنیم. منم اصلا فراست تو وقتی من به نام اصلا تنبیه کاری تو چه داره دارم نه کاری به نام دارم. می ساختمون مال منه اومم سه درس کنم نه ساختمون استوری هستن. ما خریدم شه مدرک دارم تو باید روی سر. نه تو بدون هیچ ببینیش خریدیش. خریدمش. شاید یه چی بود که فراست فرستاره بود. ما مدرک دارم خانم مدرک نشون مدرک نشون دیدم حالا با موقعش هم مدرک شاید یه فراست اصلا تو چیکاری با ما بحثی که این ساختمون مال من سکون فراست با ما بده. شاید فراست نفرستاره بود. با مدرک نشون بدی بعد به داخل ساختمونی ما. مشکل تو فراست ما ربطی نداره. می ساختمون خریداری چه و مدرک هم دارم. بی زحمت برای نصرا همین الان برای نصرا. آقا الان اجازه نداری به ایرو چون الان اینم به نام من سهمی داره تو با مدرش نشون بدی بعد چیزی توی داخل درجه داخل که اصلا یالا هم نشدیم داخل اصلا ما با جنابالی حرفی اصلا نداریم اصلا ما با تو حرفی نداریم مشکل داری با فراست برای زنده فراست ما اصلا با تو همچلان نیم یه لحظه سرکن شما میدم الو بنام خوبی؟ الو بنام خوبی بنام زیر یا یک کارمنده همین رو بی توی لبرا فراسته خریدم الان شازم کی میبره نونم اومد همین سه ساختمون که گیر توی لبرا مدرک دارم اصلا بدون ازازه چیزی به داخل در اومد داخل یعنی چی داییت خواهد ها کلش پیش ببر همینه واداشی مشابهایی خب باشه منتظم کنید آقا امیر منتظر رو تا میرم بیاره باشه من دوری ساختمون دارم سریم خواهد نارم بیا مزنه رو کارم ما کار با تو فراست ندارم ما خریداری کردیم بعد ساختمون رو بخریدی خب من ساختمون خریدم من ساختمون خریدم بعد هم مشکل تو فراست ما رفتیم ندارم تو خود دنیا فراست من ساختمون خریداری شد الان هم میخوام برم داخل مسئولیت جان که میخوام برم داخل ساختمون من تو فعلا اجازه نداری وسیله هر چیزی تر خانم جان تو برسر سنه اینو مال چینیو آقا اجازه نداری دست بینی حالا حق نداری دست بینی تا تشریف روشن‌آبی خب دیگه کاری کنی تا تشریف روشن‌آبی حق نداری دست بینی زانکیو برسر مانم برسر داخل ساختمون من اصلا نباس برسر خانم برسر فراست دیگه ایره زندگی نیکنه که الان بسه ایره سیچه برسر آقا تو با اول برسر اما ایسه میشه فراست دیگه ایره برسر مواسم یا خانم نواز میتونیم برسر برا بیرون آقا چقدر سر کن کلاق تا به نام یا تصدیق داد روشن که بودم اصلا از قضیه عرصه قراری اصلا چیه؟ شاید که لغرنا جاب یا چی بود فراست خوش عمدت رساله فراست هیچ وقت ساختمونه نیم روشه من اصلا بینام شناس نیستم نکنه ساختمونه بینام میتونم این ساختمونه و فراستی سه اون فراستی شناسی فراستی هیچ وقت این ساختمونه نیم روشه دروغ نگو راهش
شما مدرک دارم الکی میاد داخل خب ساختمون مدرک نشون رد میده دیگه تو با برسر مدرک یوبه ای رو خانم میتونم با تو بس کنم برسر علی شده یه بیان ببینم که سرام سی ساخته بود چیه توه؟ بفهمم شما چی کنید رو؟ با ساختمونو هر چی این ساختمون رو فراست نمیزیم توش هستیم توش چیزی هستن این ساختمون رو فراست اصلا همون ما چی ایستیش ساختمون اون ایمان هستن تو رو سه تو چیکنی ایرو اصلا زنوالی چه کاری چیکنی صابونه آمد که فراست تو اون ما ایمان میده چند روز پیش از فراست ساختمون خریداری کردم تو چیکنی رو برس در بس چی خیرو آقا می ساختمون خریداری کردم مدرسه به موقع منو اون مال منه شما چی خیلی هستن اون مال ما چی خیرو یکی دو نقشه فراسته اون مال مال بوینگی هست اصلا مال فراسته چه وادشه این ساختمون مال همچنین تو خریدیشه تو خریدی بعد ما مدرک دارم این ساختمون اصلا هر کاری اصلا عقلی رو ما رو نی هابی چه نگاه تو ما رو دیگه بنا ساختمون مال منه آقای و تو میفهمی تو ولی این هونه مالی منه مال بوی منه دست هر شونه حساب سیه ببرسن یه خبر است تو اون منی گو برسن چیه انا هذا تقول ما ولد تقول نونه منه هذا تقول ما ولد هونه منه آقای مدرسه گوش بده هر چه قول ما آوردی باش اسم هر ما بری کنم خب باش برم با تو برسم فعلا آقا میگیرم ولی با مدرک شم برم باش برم تو هم دست فراستی معلومه چی نقشیه فراسته اگر یه سیدیده همینطور نکفت باشه برم باش حال چقدر بیشوره مردم اصلا همینطور چیدید بس من در اومد داخل بتیگون وقتی میرن دهل گفت اسم حلیلی تو خب اینا من چونتون گفتم ده خبری نیسته چیدید داشت اصلا درم کل دیده و او عقبی کل چیدید داشت لباسی اومد داخل یعنی فراستتون برم فراستی خواد تا کل پیش ببرم شما بگو شیشه hani اون چی ده برو تست برودش اصلا شاید درو کرده ولی تو درو کرده مثلا شاید ولی نشش ده خودم سر سکو با من کولو اون منه فراست خود درو کرده حتما دیدی که اصلا خمونی مثلا زود مثل شاید خواب دلش کنه مثلا گفتم که آقا گفتم که شاید نقشه فراست هم دستشی ولی اصلا انگار زدی ببینم بدون افراتشونه مطمئنم وقتی ما داریم هر رو هر دست فراست ده یه ولی دروی گذاری که من اصلا میدانش نبود یه همه دروی این خواستی باور کنی تا آن بود تا میخواد امکان